بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان. سلام و درود تقدیم به شما بینندگان عزیز و محترم ما، فارسی زبانان نازنین در هر کجای از این جهان پهناور که هستید، در هر گوشه ای از دنیا هستید، به ویژه عزیزانی که از کشور زیبای ما کشور افغانستان برنامه را نگاه میکنید، ان شاءالله همیشه صحتمند و سلامت باشیم. بسیار بسیار خرسند و خوشحال هستیم و مفتخر هستیم که شما عزیزان ما را لایق دیدید برنامه خودتان را در این ساعت روز نگاه میکنید. انشالله که تا نهایت برنامه همراه ما باشید، استفاده هم بکنید. عزیزان و بینندگان، در همین ابتدای برنامه شماره تماس مثبت 964-780-255 جهل 13 را فراموش نمیکنید. زیرنویس هم میشه و برنامه خودتون، برنامه روشن اختصاص داره و میتونید که از طریق واتساپ و تلگرام با همکاران ما در ارتباط شوید. اگر کدام سوال، انتقاد و یا پیشنهاد در مورد موضوعات مختلفی که در برنامه مطرح میشه دارید، حتما با ما در اشتراک بگذارید. ما بسیار خوش میشیم نظرات شما را میبینیم و سعی میکنیم انشالله حتما نظرات و انتقادات و پیشنهادات شما را در برنامه استفاده بکنیم. اما امروز آغاز هفته است، روز شنبه است. با آرزوی هفته بسیار پربرکت و زیبا برای شما عزیزان، اجازه بدین یک سلامی هم با کارشناس محترم برای من، مهمان خوب برنامه خانم حسینی بزرگوار، روانشناس بالینی داشته باشیم. در خدمت ایشان هستیم. سلام علیکم خانم حسینی، بسیار زیاد خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم عجل لولی کل فرج. من خدمت شما سلام عرض میکنم، خدمت بینندگان، پدران، مادران، اولیا و مربیان، کسانی که با کودکان سر و کار دارن. انشالله که همیشه حال دلشون خوش باشه، لبشون خندان باشه و عمرشون پر از خیر و برکت و شادی باشه. انشالله انشالله. به ویژه خانم حسینی، کسانی که با کودکان استثنایی سر و کار دارن که دیگه بخی کارشون سخت میشه. بله. شرط بسیار دشوارتر میشه و نیاز است که همیشه و همواره به دنبال کسب دانش و آگاهی نسبت به زوایای مختلف این مسئله باشن تا بتونن که بهتر در تعامل با اطفال باشن. خانم حسینی، در برنامه های گذشته که بینندگان عزیز و محترم ما حتما برنامه را دیدند، استفاده هم کردند، شما موضوع کودکان استثنایی را ارائه میکنید و حقیقتا مواردی که بیان کردید بسیار راهکارهای راهگشایی را ارائه کردین. انشالله که امروز هم بیننده های عزیز ما استفاده میکنن. اما موضوعی که امروز خانم حسینی شما برای ما و بینندگان محترم دارید چیست و در چه زمینه میخواید صحبت کنید؟ امروز یک سندروم یا در واقع یک بیماری است و یک بیماری شناخته میشه، یک بیماری به نام بیماری هانتینگتون هست که چقدر نام سختی هم داره. نام جورج هانتینگتون اینگار کسی که پی برده و علائم و شناخت این بیماری، دیگه نام همین شخص بر این بیماری گذاشته. یعنی مثلا الان در کشورهای ما هم به همین نام شناخته. بله، به همین نام شناخته میشه. بله. و این بیماری یک بیماری ژنتیکی و یا عصبی هست که قسمتی از مغز سلولهایش در واقع میمیره و مناطق از مغز درگیر میکنه که این فرد دچار یک تعارض‌های شناختی یا تفکری میشه. یعنی یک سری علائم مثل حرکات رقصگونه داره این افراد، این دچار حرکات غیر موزون میشه که کنترلش بسیار سخته و در واقع یک بیماری هست که به شدت ناتوان کننده است. یعنی حرکات بدن خودش را نمیتونه غیر ارادی است. بسیار غیر ارادی است، خصوصا از پا و دست ها که در حال ما میگیم تکان خوردن هست و هیچ تعادل حرکتی در واقع نداره. که از مزاد میخوام از همکاران محترم هم تقاضا میکنم اگر که ممکنه تصاویری که مربوط به بیماری هست را پخش بکنیم که بینندگان محترم هم ببینند که چه رقم هستم. خانم حسینی، این بیماری که شما فرمودید که نمیتونه عضلات را تکان بده، از ابتدای تولد همراه طفل است؟ یعنی من طفلیم که به دنیا میام متوجهش میشم؟ این که نه، ممکنه که بعد از یک زمان. متاسفانه از بعد و تولد قابل مشاهده نیست و یک طفل عادی متولد میشن. منتها معمولش که گزارش کردن از 15 سالگی تا 20 سالگی و میان سالگی کم کم شروع به یک سری عوارض هست، همی طریق حرکاتش، از طریق باز شناختی و فیزیکی، و به مرور کم کم این علائم قابل مشاهده است و خانواده ها و والدین باید مراقب باشه که اینا را دریابه و برای درمانش پیگیری بکنه. بله. این تصویری هم که همین الان در حال پخش هست در بینندگان عزیز، تصویر فردی است که همین مشکل را داره. بله.
به نام رقاصک خانم. رقاصک هم حرکاتش میگن، حرکاتش چون حالت ادب تعادل، تعادل نمیتونه فرد یک جا نمیتونه ساکن شوه، در حال که فکر میکنیم قراره که بیفته و یکی از خطراتی که تهدید میکنه متاسفانه همین خطر افتادن و سقوط کردنشون هست. و ای گفتیم از 20 سالگی قابل مشاهده است تا میان سالی و بزرگ سالی، اما باز هم ای احتمالش هست که در طفولیت همی ایجاد شود، از 10 سالگی از 9 سالگی شروع یعنی بکنه. یعنی وقتی که ای طفل به دنیا میاد کاملا عادی است، کاملا عادی است، هوشی اطفال عادی است، یک میتونن مکتب برن، منتها به مرور ای علائم خودش متاسفانه نشان میده و بعد از تشخیص و آزمایش ها پی میبرن که یک بیماری ژنتیکی مبتلا بوده و عوارضش نشان میده. بر مغز افراد، بر مغز افراد تاثیر میذاره. بله، تصویر مغز است که بینندگان عزیز میتونن ببینن که چگونه ژن گسترش یافته میشه. انگار ژن پخش میشه که یک ژن غالب هست که از والدین به فرزندان مبتلا میشه. پس تنها علتش هم فقط ارثی است. یعنی هیچ علت دیگه هیچ علتی دیگه ای نداره. یعنی اگر که مثلا خب پدر و مادر عموما سالم هستن که ژن غالبش که... ممکنه یک از والدین داشته باشه و ای که یکی از اقوامش هم اگر دچار ای بیماری باشه و ای والدین باید بسیار مراقب باشه برای باروریشون، حتما تحت نظر پزشک و پزشک ژنتیک باشه. هر دو خانم حسینی باید که این ژن را هم پدر هم مادر داشته باشن، حتی یکیشون هم ممکنه داشته باشه که به فرزند منتقل شوه او ژن غالبه. بعد این 100% است؟ یعنی اگر یک خانواده دیدن که طفلشان با این علائم مواجه شده دیگه نباید که اولاد داشته باشن؟ اصلا در علم ما چیزی به نام 100% نداریم. احتمالش خیلی بیشتر از کسی هست که دچار این بیماری اصلا نیست. همین الان خانم حسینی، بینندگان عزیز و محترم، این فیلمی که مشاهده میکنید یک فیلمی است که از طفلی است که این بیماری را داره. خانم حسینی اگر توضیحات در مورد فیلمی که دارن عزیزان میبینن، بله ببین این طفل هیچ قادر نیست که حرکات خودش را کنترل بکنه، 24 ساعته همینطور است و این چقدر باعث عوارض این میشه که طفل قادر نیست حتی یک پیاله آب در دست بگیره، حتی توی غذا خوردن و بل مشکل پیدا میکنه و این مدام در حال تکان دادن دست ها و پای خود است. چرا؟ یعنی تمام مغز حرکات به مرور غیر داره از او قسمت های از مغز داره از بین میره که او قدرت کنترل و اراده را از فرد میگیره که فرد نمیتونه تعادل خودش رو حفظ بکنه و این همچنان ادامه پیدا میکنه متاسفانه. بله متاسفانه. خانم حسینی، وقتی که این بیماری آغاز میشه اول با یک روند کند آغاز میشه، باز شدت پیدا میکنه و یعنی نه این که آغاز میشه از همون اول به شدت خودش رو نشان میده؟ از اول تدریجی بسیار کم کم از حرکات دست و پا شروع میشه و این به مرور که هم سن طفل افزایش پیدا میکنه یا او انسانی که کلانتر هست این خودش بیشتر نشان میده که غیر از این که این حالت رقاصمان مانند داره عوارضی دیگه متاسفانه ای اطفال دچار میشن. چه عوارض؟ یکی از عوارضش عوارض فیزیکی، عوارض شناختی و عوارض عاطفی هست. عوارض فیزیکی همین که کنترلی بر دست و پا نداره، در غذا خوردن بسیار مشکل ایجاد میشه، احتمال خفگی انسان یا همو طفل بسیار زیاده و ای که تعادل روحی روانی خودش هم در قسمت عاطفی بسیار از دست میده و این اطفال و این آدم ها بسیار در معرض خطر افسردگی است. در واقع یک سوم این افراد دچار بیماری افسردگی میشه که باید حتما تحت درمان باشه. این افسردگی یا این حالت عدم تعادل روحی روانی خانم حسینی نتیجه بیماری است؟ یعنی بیماری مستقیما بر مغزش تاثیر میگذاره افسرده میشه و یا نتیجه شرایط جسمی است که برایش؟ هر دوش هم نتیجه مغز، بیشتر نتیجه مغز و بیشتر ای که شرایط فیزیکی بدنی ای فرد طوری هست که زندگی رو بری سخت میکنه و برای اطرافیان بسیار طاقت فرسا میکنه. بسیار باید مراقبان ای اطفال او پدر مادرش اگر است و کسی که از این طفل مراقبت میکنه، خصوصا طفل یا آدم کلان باشه، بسیار باید صبور باشه. خب سنی نمی فرد وقتی که
بیماری رو مبتلا میشه خدای نکرده و بر مغزش تاثیر گذاره است، آیا هوشش در همون حد باقی میمونه یا بر هوشش هم تاثیر گذاره؟ بر هوشش هم تاثیر میذاره دیگه. این پر دچار بسیار حواس پرتی میشه، دچار لکنت زبان میشه، قادر نیست دیگه به مرور که این بیماری افزایش پیدا میکنه شاید از گپ زدن بمانه، با حالت اشاره گپ بزنه و هر روز این تعادل، عدم تعادل این بیشتر میشه که بسیار به دقت، بسیار به کاردرمانی نیاز هست. یعنی منظور من است که از لحاظ بهره هوشی مثل دیگه افراد مثلا رشد میکنه، خب افراد دیگه وقتی که هر چقدر سن میگیرن بالاخره عقلش و نفسش پیدا میکنه، آیا عقلش کاهش پیدا میکنه؟ یعنی عقلش کاهش پیدا نمیکنه، عقل سر جای خودش مون تا عمو قسمتی از مغز که داره ایر درگیر میکنه به مرور زمان و باعث میشه که حرکات ارادی نداشته باشه، حرکات غیر ارادی داشته، باعث میشه که از یک سری از مزایای زندگی به بهره باشه و ای که حتی آموزش دچار اختلالات یادگیری میشه. اما نه ای که بگیم که کلن نمیتونه آموزش فرا بگیره. چرا آموزش فرا میگیره؟ تربیت فرا میگیره، مهارت اجتماعی رو فرا میگیره، منتها باید یک مراقب همیشه حواسش به این باشه. خب مثلا یک میان برنامه رو ببینیم بینندگان عزیز و محترم، بعد از یک میان برنامه برمیگردیم. ساعت پخش برنامه های آموزشی مکتب هادی، شنبه ریاضی صنف 7 10 تا 10 و نیم، کیمیا صنف 8 10 و نیم تا 11، دری صنف 9 11 تا 11 و نیم. یک شنبه کیمیا صنف 7 10 تا 10 و نیم، فیزیک صنف 8 10 و نیم تا 11، بیولوژی صنف 9 11 تا 11 و نیم. دوشنبه فیزیک صنف 7 10 تا 10 و نیم، ریاضی صنف 8 10 و نیم تا 11، کیمیا صنف 9 11 تا 11 و نیم. سه‌شنبه بیولوژی صنف 7 10 تا 10 و نیم، دری صنف 8 10 و نیم تا 11، ریاضی صنف 9 11 تا 11 و نیم. چهارشنبه دری صنف 7 10 تا 10 و نیم، بیولوژی صنف 8 10 و نیم تا 11، فیزیک صرف 9 11 تا 11 و نیم. مکتب هادی، دریچه دانایی. بینندگان عزیز و محترم، باسم در خدمت شما هستیم با ادامه برنامه خودتان، برنامه زنده روشن از تلویزیون جهانی هادی. میان برنامه‌ای که دیدید، همونطور که مشاهده کردید، تیزر و جدال پخش برنامه های مکتب هادی بود، برنامه‌ای که اختصاص داره به خواهران ما که متاسفانه از آموزش و تحصیل باز ماندن و هر کسی که علاقمند است تا تعلیم آموزش و تعلیم معیاری ببینه در فضای، یک فضای معنوی مؤمنانه و کاملا معیاری از طریق تلویزیون جهانی هادی، انشالله میتونید که استفاده بکنید. برنامه‌ای که عنوان شد و مضامینی که در تیزر آمده انشالله در این هفته پیش روی تقدیم شما میشه و همچنان مضامین بیشتری هم هست که انشالله اگر برنامه‌های تلویزیون هادی را دنبال بکنید متوجه خواهید شد، انشالله استفاده هم بکنید. اما اجازه بدید با گفتگوی خودمون با کارشناس محترم خانم حسینی بپردازیم با موضوع بیماری سندرم هانتینگتون. خانم حسینی، ما بیادم که بسیار قدیم یک خانواده بود که نمینا وقتی که اولادایشان به سن مثلا 17 و 18 می رسید کم کم گرفتار بیماری می شدن، کم کم باز دیگه اصلا جای بجایی می شدن، تکان خورده، شور خورده، نمی تانستن، بسیار سخت بود. باز قدیم بود، مردم قدیم فکر می کردن که مثلا اینا نمی فهمون که کدام دعا کردن، کدام جادوی وجود داره و اولادایشان این رقم می شن، نمی فهمیدن که چی کنن. آیا خانم حسینی برای این مسئله راهکارهایی وجود داره که خانواده متوجه شوند که مثلا از بر اساس این علائمی که من میبینم این طفل من این مشکل را داره، پس بیا این راهکارها را انجام بدم برای که اطفال دیگه من گرفتار این مسئله نشوند، و یا اینکه همین طفل من که گرفتار این مسئله شده یک راهکارهایی داشته باشه برای که پیشرفت نکنه؟ آیا بیماری قابل کنترل هست از این لحاظ؟
بیماری متاسفانه نه قابل کنترل هست نه قابل درمان، منتها میتونه با یک سری کارها و من میگم یک مجموعه ای که دست به دست هم بدن بتونه این فقط او کیفیت زندگی رو تجربه بکنه، ولی خب مشکل همچنان باقی است منتها کمتر، مثل در زمینه افسردگی. خب وقتی این فرد قاعدتا دچار افسردگی میشه، هم به خاطر او عوارضی که داره، هم به خاطر نوع بیماری که او مغزش درگیر هست، قسمت های از مغز، پس این طفلیایی آدم دچار افسردگی میشه. خب اگر اطرافیان توجه بکنند به این که محبت و عشق بورزن، عزت نفسی اطفال حفظ شوه، کمک و همدلی بکنند، نه دلسوزگاه ما دلسوزانه رفتار میکنیم و هر آدمی که باشه من میگم یک حس خوبی بر او دست نمیده و یک حسی بسیار تحقیر و اهانت میشه، در صورتی که احترام بگذارن، عزت نفسش حفظ شوه و ای که با او همدلی بکنه و همو که همیشه میگم او پذیرشه که همو فرد ای پذیرش داشته باشه که من دچار یه مشکل هستم و هم اطرافیانش ای مشکل بپذیره و ای که حتما تحت درمان روان پزشکی باشه و داروهای ضد افسردگی مصرف شوه. اگر این داروهای ضد افسردگی مصرف نشوه و از لحاظ روحی روانی اطرافیان هم به هر حال شاید او شرایط نتونه برای اینا فراهم بکنه، بسیار عوارض بدتر داره که باز منجر میشه به اختلال های دیگه مثل اختلال وسواس، اختلال پارانویا یا همو بدگمانی. این اطفال یا این افراد بسیار درگیر میشه و ای که حتی حرکات ضد اجتماعی دچار میشن، پرخاشگر میشن، تند مزاج میشن، خلقشان هر روز دچار تغییرات و نوسانات میشه به خاطر شرایطش، چون نمیتونه درک بکنه و بسیار برش سخت است که در زمینه خوردنش، در زمینه لباس پوشیدنش، در زمینه راه رفتنش و ای که حتی در زمینه که در یک مورد فکر بکنه و ای که ای به مرور از لحاظ شناختی یا تفکری حافظهشون هر روز کمتر میشه متاسفانه و فراموشکار هستن، حواس پرت هستن، ممکنه یک شعی را یک جای بذاره و مدت ها فکر بکنه و نه تنها او شعی را پیدا بکنه و به خاطر بیاره، حتی گپ هایی را که دیروز گفته شد امروز به خاطر نیاره، به خاطر همو فرایند ذهنی هست. پس من میگم او کسی که در کنار این فرد زندگی میکنه، من میگم در واقع باید یک پرستار باشه، یک انسان آغشته من میگم از عشق و محبت باشه که به این فرد رسیدگی بکنه تا از عوارضهاش کمتر بشه، اگر نکی همچنان ادامه پیدا میکنه و طول عمری اطفال هم متاسفانه خب روبه کم شدن میمانه. خانم زینی، از زمانی که تشخیص داده میشه که یک طفل یا یک فرد گرفتار این مرض است متاسفانه تا زمانی که این مرض شدت میگیره و خدای نکرده ممکنه عمری را بگیره، چقدر فاصله وجود داره؟ هیچ فاصله تقریبی نگفتن پزشکان. چرا؟ چون که به هر حال در هر خانه باشه این تحت درمان قرار میگیره و او باعث میشه که طول عمر این افراد افزایش پیدا میکنه، ولی نداره که درمانی که نداره درمانی که. نداره که خوب شوه، ولی خب در حد ای که طول عمر این را افزایش پیدا بکنه، در حد ای که امید به زندگی این داروهای وجود داره، داروها برای عدم تعادلش یک کود بسیار خورد، من میگم نه ای که خوب شوه، ولی از لحاظ روحی روانی داروهای ضد افسردگی که مصرف میشن میتونه تعادل روحی ای را در حد تقریبا من میگم نیمه نرمال برسانه، اما عوارض جسمی اینه، این حرکات رقص مانندش هست، این عضلات گرفتگی دست و پایش به مرور ایجاد میشه که حتی قادر نیستن یک چیز رو بگیرن یا حتی تمایل داره که یک چیز رو بگیرن و پرت بکنن. این جزء عوارض این بیماری هست که منتها خب همه اینها باید تحت کاردرمانی باشن، فیزیوتراپی باشن، گفتار درمانی باشه، من میگم یک تیم در خدمت این افراد اگر باشد خود طول عمر این افراد افزایش پیدا میکنه، هزینه بسیار سنگینی و هزینه بسیار سنگینی را برای او خانواده هم در نظر داره، به خاطر همین جز راهکارها باز میگیم که اگر
قادر نباشه که پیش یک کار درمان بره، خب بازم به اون نکته اولی که شما اول برنامه ذکر کردین، والدین و مراقبان میتونن آگاهی پیدا بکنن، میتونن در تماس باشن که برای سهولت کارهای این افراد چی تدابیر میتونن بیچینن، برنامه ریزی بکنن که افراد قادر باشن، من میگم کارهای اولیه و شخصی خودشان را حداقل انجام بدن. خانم حسینی، مثلا اگر در یک خانواده 3 اولاد یا 4 اولادی رقم به دنیا بیایه، شما به عنوان کسی که در این زمینه آگاهی دارید و مطالعه دارید، پیشنهاد شما به این خانواده چیست برای که آیا بعداً برایشان اگر اولاد دار شوند احتمال این وجود داره که اطفال بعدشان همین رقم باشه یا اینکه اولاد سالم داشته؟ خب من میگم همون دانش و آگاهی خانواده ها اگر بالا بره، خودشون باید واقف باشه که وقتی یک طفل ما که این مورد خاص اگر اتفاق بیفته، خب ای خانواده، ای پدر و مادر باید، من میگم 100%، حالا احتمالش وجود داره ولی من میگم 100% در این مورد یقین پیدا بکنه که این بیماری یک بیماری ارثی بوده، از ما به این طفل منتقل شده، پس ما حتما اگر بارداری بعدی میخواد صورت بگیره حتما زیر نظر پزشک و قربالگری آزمایش و حتما مشاوره با پزشک ژنتیک صورت بگیره. اگر نگره، من میگم یک کمکاری است، یک ظلم است، یک عدم مسئولیتی والدین است. پزشک ها و دکتر های ژنتیک خب بسیار زیاد است، مردم هم غریب کار هستن، عموم مردم این هزینه ها را ندارند، از عهدهشون بر نمی آید. خب ما میگیم که همیشه پیشگیری بهتر از درمان است. خب این هزینه به نظر شما بیشتر میشه یا هزینه که یک طفلی متولد شوه که دوباره دچار این بیماری و عارضه باشه، آیا بعدن هزینه هایی که اون در آنجا خرج نشده میتونه کفاف زندگی یک انسان بده، یک انسانی که حق حیات و زندگی داره در حالت و در عادی کیفیت خوب که بتونه از او زندگی بهره مند شه؟ و این امکانات و هزینهش من میگم چندین برابر بیشتر از او هزینه هست که قراره برای تولد یک طفل سالم هزینه بکنه، یک طفلی که از زندگی لذت اگر ببره. اگر غربالگری های در هنگام بارداری قبل از بارداری رو انجام بدن و تحت نظر پزشک باشن، کاملا احتمالش هست. بله احتمالش هست که حالا یا مشاوره میدن که شما باردار نشوین، یا پیشنهادات پزشکی خودشون رو قطعا برای این خانواده پزشکا حتما خواهند گفت و اینطور نیست که من بگم من هزینه کردم و آزمایشات دادم و دوباره طفل من اینطور متولد شد، در صورتی که ما با خانواده گفتیم در تماس هستیم که بدون آزمایش، بدون هیچ نوع کاری تصمیم گرفتن که باردار شود و ای که بچه های اول دچار مشکلات ارثی و ژنتیکی بوده و همچنان من گفتم یک خاطره داشتم که یک از شاگردای من که می آمد در مکتب برای آموزش استثنایی 6 فرزند بودن که کلهم همشون دچار سندروم عقب ماندگی ذهنی بود. با مادرش صحبت میکردیم میگفت که نه پدرش خوش داره، میگه خب بچه فرزند بعدی متولد شه و از خدا امید است که او سالم شه، ولی همچنان 6 فرزندی این خانواده دچار عقب ماندگی ذهنی شدید بود. متاسفانه یک فرهنگ وجود داره که بسیاری اوقات ما کوتاهی هایی که خودمون انجام میدیم به عنوان توکل به خدا و این کار رو انجام میدیم، در حالی که در جایگاه خودش وقتی که باید به خدا توکل و تکیه داشته باشیم نمیکنیم، وقتی که باید اما امری که خدا به ما دستور داده به متخصص هم مراجعه بکنیم، میره با عنوان توکل به خدا کوتاهی میکنیم و خدای نکرده که قطعا از من میگم نادرسته و این توکل محسوب نمیشه. بله. در صورت که دانش، آگاهی، علم و پیشگیری یه چیزیست که خداوند در اختیار ما عقل را قرار داده، علم را یک ابزار قرار داده برای که ما استفاده کنیم در این زندگی و در این مسئله شکی نیست. اما اجازه بدین خانم حسینی یک میان برنامه رو ببینیم، باز بعد از در خدمت شما خواهیم بود. بینندگان عزیز و محترم، شماره تماس مثبت 964-780-255-413 عزیزان همین الان هم در اختیار شماست. اگر کدام سوال از کارشناس محترم برنامه در مورد موضوع امروز برنامه دارید و یا پیشنهاداتی در مورد موضوعاتی که ممکن در برنامه های آینده مطرح شود، ما را بسیار خوشحال میکنید اگر که از طریق واتساپ و تلگرام با ما در ارتباط شوید. یک میان برنامه رو ببینیم و بسیار زود هم برگردیم.
خب بینندگان عزیز و محترم، همچنان در خدمت شما دوستان و بزرگواران هستیم با برنامه زنده روشن از طریق تلویزیون جهانی هادی مشاهده میکنید. انشالله که عزیزان تا اینجای برنامه استفاده کرده باشید و انشالله تا نهایت برنامه هم همراه ما باشید. تیزری که دیدید میان برنامه که در قسمت قبل پخش شد در مورد مکتب هادی بود، اصلاح میکنم، مکتب هادی نه تنها برای دختر خانم ها بلکه برای همه افرادی که علاقمند به این مباحث هستند و میخواین که از مطالب از طریق تلویزیون جهانی هادی استفاده بکنن اختصاص به همه داره و میتونید انشالله استفاده بکنید. و باز هم اگر نظراتی در مورد برنامه ها و مضامینی که در برنامه مکتب هادی ارائه میشه دارید، از طریق شماره تماس شبکه مثبت 964-780-255-413 میتونید که در تماس هایی تاکید بکنید که در مورد کدام برنامه، به ویژه اگر برنامه مکتب هادی نظری دارید و یا برنامه خودتون، برنامه روشنان نظری دارید، این را عنوان بکنید و انشالله از نظرات شما عزیزان استفاده میکنیم. همچنان با گفتگوی خودمون با کارشناس محترم برنامه خانم حسینی روانشناس بالینی ادامه میدهیم با موضوع کودکان استثنایی و بیماری سندروم هانتینگتون. خانم حسینی در خدمت شما هستیم با یک موضوع مهم در ادامه بحث، و اون راهکارهایی است که اگر یک خانواده پدر و مادر خدای نکرده گرفتار این مسئله شدن به هر دلیل حکمت خدا و تقدیر و قضا و قدرشون بر این بود که اولادهایشون این مشکل را داشته باشن، چی کنن که اولادشان یک زندگی از یک سطح حداقل از زندگی بهره مند شه و تا جایی که در توانشان است بتانن که زندگی درستی برای اولاد خودشان درست کنن که آموزش های صحیح را ببینن. بله، خب اولین مسئله مهم برای والدین و کسانی که از این فرد مراقبت میکنه ایست که آرامش خود حفظ بکنه، خون سرد باشه و خودش دچار او حالتهای من میگم روحی روانی نشه و دچار افسردگی شوه، غم و غصهش بسیار زیاد شوه، به قول بسیار دچار یک حسی بسیار بد و تنفر شوه. نه، خودش من میگم او مراقب باید خودش اولا به او آرامش خاطر، به او خون سردی برسه و ای که خب این فرد حال دچار این بیماری شده و درگیره، اگر هم رسیدگی نکنه خب بازم متقابلا من میگم خودشون دچار آزار و اذیت میشه. پس راهکارهای بسیار گفتیم، اگر کاردرمان در دسترسشون باشه که خب این کار را که قرار مراقبان از این انجام بده در هفته یا روزانه یکی دو ساعت پیش کاردرمان میره و او یک سری حرکات از طریق برق، از طریق نرمش و ورزش با این افراد کار میکنه. اگر همچین امکاناتی در دسترس نبود، من میگم میتونه یک اطلاعاتی به دانش خودشون اضافه بکنه، پرسان بکنه، مطالعه بکنه و از این طریق وارد شه، مثل این که از دستا و پاهای اطفال حالت نرمش که مالش داشته باشه، دست و حرکات اینا را گرم نگه داره، اگر در فصل سرد هست حالت حرکات ورزشی رو با این اطفال یا این افراد انجام بدن، دست این افراد بگیرن، دیوار تکیه بدن، حتی ما میگم اگر قرار این فرد بره از سرویس استفاده بکنه، بره برای خود یک چیز رو برداره داخل آشپزخانه بره، از جایی که این طفل قرار داره مثل اتاق هست، اگر جای مخصوصی برای اطفال در نظر گرفته، اگر تختی داره میتونه حالت نرده جور بکنن، از یک سری ابزار و وسایل میتونه از او خلاقیت والدین خودشون از دیگران کمک بگیره، از یک نجار، از یک کسی که میتونه برای یک حالت نردبان یا نردمانند جور بکنه، یا حتی من میگم هیچ این امکانات هم شاید هزینه در بر داشته باشه، من میگم حالت یک تناب، یک پارچه ای را محکم ببنده و از جایی که این فرد قرار داره تا جایی من میگم شیر آب خوردن، تا جایی که یک لباسی آویزانه بتونه از او طریق، چون گفتیم این اطفال یا این افراد تعادل نداره، نمیتونه قرار بگیره، خب از همون محکم بگیره و خودشو برسانه، یا از ویلچر اگر استفاده میکنه حتما برای رفت آمدش یک سطح شیبدار در نظر بگیره و این اطفال هر روز حداقل یا این افراد داخل اولی یا حیات بچرخانه، از هوای پاک و سالم و اکسیژن دار به این افراد رسیدگی بکنه و ای که گفتیم همون امید به زندگی افراد را همراه با تشویق، این افراد به مرور زمان او تعادلش
عدم تعادلش بیشتر میشه. متاسفانه شاید در حین ای که میخواد یک گلاس آب بخوره، او گلاس آب از دست ای بیفته و بشکنه. خب ای صبوری رو میخواد و ای درکه که خب ای طفل از قصد همچی کار رو انجام نداده، ای تعادل نداره دست ای. پس ما باید یک نفر همیشه حالت نظارت برای افراد باید داشته باشه. به هر حال ممکنه آسیب به خود بزنه و این تعادل نداشته باشه و من میگم آتشی باشه، تنوری باشه، خدای نکرده این فرد دچار و آسیب و زیان نشه. پس یک مراقب دلسوز که کار، من میگم کارهای شخصی افراد را انجام ندن، چرا که این افراد به مرور متاسفانه تن پرور میشن، دچار یک نوع سوسی و کسالت هست، هم از لحاظ روحی که تاثیر میذاره، هم چون قادر نیست که بسیار راحت کارهای شخصی را انجام بده، خب بقیه انجام داده و ای خوش داره که شبانه روز بخوابه و پرخواب هم میشه. به خاطر همین میگم که سعی بکنین، حتی من میگم اگر قرار چیزی بشکنه، اگر قرار چیزی بیفته بذارین که باشه، حداقل او حرکت و تحرک داشته باشه. چرا؟ چون که خب به هر حال یک روز دو روز نیست، ممکنه این فرد 30 سال، 40 سال، 50 سال حق حیات این دنیا رو داشته باشه. پس این را حالت وردش بانند که هر صبح و هر روز 1 ساعت، نیم ساعت من میگم از دست ای بگیرین، حالت ویلچر یا حالت چارچوبای مخصوصی که جور میکنن که این اطفال خودشون سنگینیشون روی او جسم قرار بدن و او جسم آرام آرام خود در یک جای برسانه و ای که به این اطفال یک مسئولیت بدیم. خانم حسینی معذرت میخوام، اگر این ورزش ها و نرمش ها رو انجام بده، آیا باز جلوگیری میکنه از این که بیماریشان شدت پیدا بکنه و شدیدتر شد؟ این بیماری خودش دست خودش نیست، من میگم همچنان برای خودش میره تدریجی و کم کم میره تا اون فرد دیگه بالاخره از بین بره. مون تا این کارا باعث میشه که کیفیت زندگیش بالاتر، بالاتر بره و بپذیره که من با همین شرایط قادرم زندگی بکنم و قادرم کارهای شخصی و اجتماعی خود انجام بدم. و این که گفتیم این افراد بسیار پرخاشگر و تند میشه و خاطر همین و این که حتی توی گفتار دچار مشکل میشه و از طریق ساختار مغزیش که به هم میریزه، والدین و کسی که مراقبت میکنه از این فرد در حال گپ زدن باشه، من میگم داستان بگه، قصه بگه، او فرد وادار بکنه که گپ بزنه، وگرنه اگر این کار انجام نده باید او کار یک درمانگر انجام ده. شاید درمانگر در دسترس نباشه، شاید هزینه‌ش را نداشته باشه. پس من میگم خود او کسی که داره مراقبت میکنه از این فرد، خصوصا طفل باشه، خب مادرای ما بسیار شیرین سخن و شیرین زبان هستن، از قصه ها و افسانه ها استفاده کنن، شعرهای محلی بگه و او فرد وادار بکنه به گفتن، وادار بکنه به داستانگویی، در لطیفه گویی، چرا که من میگم زبان او از کار نیافته، به مرور اگر هیچ گبی نزنه خب قطعا نتیجه برعکس داره. پس توی این زمینه ها یک صبر میخواه، یک من میگم یک حوصله طاقت فرسا میخواد که همراه با تدابیر. و ای که ای اطفال من میگم یک دوچار یک نوع هم رفتارهای ضد اجتماعی را که انجام میده خیلی لجباز میشن، خصوصا اگر طفل باشه بدخوی میشه، داد میزنه، فریاد میزنه، ممکن حتی از قصد خود در دیوار بزنه، از قصد چیز را پرتاب بکنه. باز هم من میگم صبوری والدین و صبوری کسی که از این طفل مراقبت میکنه رو باید داشته باشه با آرامش و تشویق. در ابتدای بیماری که هنوز شدت پیدا نکرده، اگر مثلا طفل ما به مکتب بره، برایش بهتر است که به مکتب بره یا اینکه در خانه بمونه و من مثلا مراقبت از او رو بر عهده بگیرم؟ من میگم اگر ای در خانه بمونه عوارض خودش رو داره، در مکتب هم عوارض خودش رو قطعا خواهد داشت. منتها اگر در مکتب باره خواهی از فعالیت اجتماعی محروم نمیشه، منتها خطرش بیشتر میشه، خطرش بیشتر میشه، مراقبت بیشتری نیاز داره، حتی در او سنفی قرار میگیره، وظیفه معلم، وظیفه کسانی که اگر مخصوص از این اطفال در سنفی که من میگم جمعیت کمتری باشه، در سنفی که ای دانش و آگاهی رو داشته باشه که اطفال دچار باز هم تمسخر قرار نگیره و ای که از
بپذیرن که یک بیمار است مونتا میخواد آموزش ببینه، ولی خب بسیار سخته و همکاری چند جانبه را میطلبه و او نیاز من میگم به یک رشد آگاهی و دانش داره. خانم زنین در حد 2 دقیقه فکر میکنم بیشتر فرصت هم ندارم، اما اگر که این اطفال آموزش ببینن، حالا اون مسائل جسمیش بکنار که مثلا از گپ زدن میمونه یا اینکه جان خود شور دادن نتونه، از لحاظ علمی میتونه که به مدارج بالا برسه؟ بله میتونه، از لحاظ مغزی مشکلی نداره، مکتب رو خلاص کنه میتونه، ولی خب بسیار سخته و بسیار نادره. این دیگه بازم تلاش خودش و بسیار من میگم سخته، احتمالش شاید سخت باشه، ولی شدنی، ولی شدنی هست. قطعا نمیگیم که او شاید او قسمت هایی که نیاز به یادگیری باشه از بین نرفته باشه، ولی بسیار سخته. هم هزینه بره، هم نیروی قوی حمایتی ای اطفال یا ای افراد نیاز داره که شاید من میگم او خانواده و او جامعه عاجز باشه. اگر جامعه به این رشد رسیده باشه، قطعا ای اطفال هم میتونه یک زندگی عادی و پرکیفیت داشته باشه. بله بسیار بسیار تشکر از شما خانم حسین. در حد فکر میکنم 30 ثانیه فرصت داریم که شما اگر یک جنبندی بفرمایید. خب. که گفتیم بیماری هانتینگتون یک بیماری هست که کلن حرکات دست و پا غیر عادی میشه، در حال تکان خوردن است و تدریجی است، به مرور افزایش پیدا میکنه. معمولا از سن 20-15 گفته تا میانسالی این میتونه خودش را نشان بده. در اطفال هم ممکنه رخ بده که دچار عوارض روحی روانی بیشتر میشه، دچار افسردگی بسیار میشه و همچنین اختلالات دیگر در پی داره. گفتیم پرخاشگر میشه، تند مزاج میشه، او هم به خاطر شرایط فیزیکی روحی و روانی هست که یک آگاهی، یک دانش و یک برنامه‌ریزی درست خانواده ها و دولت هم میخواد که برای افراد هر چه میتونه از لحاظ گفتار درمانی، کار درمانی، فیزیوتراپی، متخصص مغز و اعصاب، روانپزشکا و روانشناسها اگر در خدمت این افراد باشه، قطعا این افراد هم از یک زندگی نرمال و پرکیفیتی به عنوان یک انسان برخوردار خواهد شد. انشالله که این اتفاق بیفته در کشور ما. انشالله. بسیار تشکر از شما خانم حسینی. برخی از افراد فکر میکنه خب این که یک بیماری بسیار ناتوان کننده است، خب نمیصرفه که وقت و هزینه بکنیم برای این افراد، ولی خب واقعیت است که اینها هم انسان هستن. وظیفه ماست اگر که پدر مادر هستیم، اگر اطرافیان این بیمار هستیم، اگر که کسی است که در دولت است دستش میرسه که کاری بکنه، وظیفه‌اش است که برای افراد هم کاری بکنه. از لحاظ حق و حقوق انسان هیچ فرق بین افراد سالم و افراد بیمار وجود نداره، چه بسا اینها به خاطر بیماریشان حق و حقوق بیشتری هم داشته باشن. بله بسیار تشکر از شما خانم حسینی و همچنان از شما بینندگان عزیز و محترم هم تشکر میکنم. بسیار تشکر که تا این لحظه همراه خودتان، همراه ما بودید در برنامه خودتان، برنامه زنده ای را بشون. انشالله برنامه های آینده را هم از دست نمیدید. برنامه گذشته از طریق سایت تلویزیون جهانی هادی و فضاهای مجازی دیگه مثل آپارات و یوتیوب هم موجود هست، میتونید ببینید، استفاده بکنید و نظرات خودتان را برای ما بگذارید. بسیار بسیار ما را خوشحال میکنید وقتی که نظرات خودتان را برای ما میفرستید. به همراهی کارشناس محترم خانم حسینی از حضور شما عزیزان مرخص میشویم. بزرگواران در پناه خداوند مهربان باشید. موفق باشید. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.